اگر هوا کثیفه دقیقاً به دلیل است که ما به دین عمل نکردیم. چرا؟ دین به ما میگوید درخت اساس حیات توست، همه چیز رو در این درخت قرار داد که حتی همین پیغمبر میگوید اگر کسی دارد درخت میکارد متوجه شد که در همین چند دقیقه مرگ او میرسد، او هیچ کار دیگه نکنه، این درخت رو تمام کن. معناش اینه که از این بهتر کاری نیست. چرا؟ چون این درخت باران رو برای تو میاره. چه کار میکنه؟ ابر رو بارور میکنه. چرا؟ چون ابر هوشمنده، جوری قرارش دادن هر جا به اشباع رسید به باران تبدیل بشه، هر جا به اشباع نرسید به باران تبدیل نشه. این درخت ابر رو به اشباع میرسونه. درخت تعریق داره، این تعریق بخارات هوا رو ایجاد میکنه، رطوبت نسبی رو بالا میبره. این ابر در این رطوبت نسبی به حد اشباع میرسه، بعد میباره. ای درخت نباشه، یا باید یک کوه و یک باد، بادی پشت سر، کوهی رو به رو، این دوتا ابر رو در این وسط بفشارن، یه بارانی بیاد. یا اگر کوه هم نباشد، دو ابر، دو باد از دو جهت بیان، این دو ابر رو به هم بمالن، این مالش اونها برق ایجاد میکنه، صاعقه ایجاد میکنه، کشتار میکنه، صدا ایجاد میکنه، اما یه رگباری هم میده. اما وقتی درخت نیست همین باران بلاست. چرا؟ چون به زمین فرو نمیره، رو زمین روان آب ایجاد میکنه. درخته که هم ابر رو زاینده میکنه و هم این ابری که میخواد بباره رو شاخه های درخت، رو این گیاهان میخوره. این خاک به وسیله این گیاهان بتون آرمه شد، یعنی در آب حل نمیشه. این ریشه های گیاه این خاک رو نگه میداره. شما میبینید در اراضی شیبدار هر جا که گندم کاری میکنن، شیار میکنن، تمام پوشش گیاه رو از بین میبرن. جاهایی که هرگز سیل نداشته، سیل های کشنده که 400-500 نفر رو تو اون سیل از بین برده در شمال. خب اسلام میگه چی؟ اسلام میگه احیا کن. احیاء زمین اینه که در سطح شیبدار تو شیار نکنی، اینجا درخت بکاری. این درخت هم خاک رو خوب حفظ میکنه برای تو، جلو فرسایش خاک میگیره، هم باران رو نمیذاره سیل بشه، هم ابر رو بر میکنه و هم غذای ما رو تأمین میکنه. چرا؟ من که الان با شما صحبت میکنم قند مصرف میکنم، قند ساکاروز رو با اکسیژن ترکیب میکنم، مقداری بخار آب و مقداری گاز کربونیک تولید میکنه. درخت همون گاز کربونیک و همون بخار آب رو در مجاورت کلروفیل به هم ترکیب میکنه برای من قند
و ترکیبات نشاسته‌ای کامل رو به وجود میاره. و وقتی که نشاسته و قند رو به وجود میاره، در هر مولکولی 12 مولکول اکسیژن هم آزاد میکنه برای هوایی. خدا خیرش بده. حاج آقا من این سوال بپرسم؟ پس بله، دین میاد به ما میگه تو که میخوای ماشین داشته باشی، ماشین اکسیژن مصرف میکنه، اول درخت بکار. به این میگن تقدیر المعیشه. من میخوام بگم دستور دین این الکمال، کل الکمال، التفقه فی الدین و الصبر علی النائبه و تقدیر المعیشه. من روی سومی تکیه میکنم. دین میگوید تو که میخواهی اکسیژن مصرف بکنی با ماشینت، اول درختها رو بکار، اکسیژن تولید کن، بعد اکسیژن رو مصرف بکن. این میشه دین تو. دین حمد و سوره و نمازت نیست. اگر پردای قیامت یهودی ها گفتن چون هوای اینها کثیف بود ما اسلامیشون باور نکردیم، خدا به ما میگه تو اینها رو یهودی کردی، تو اینها رو مسیحی کردی. چرا؟ چون از هوای شهر تو به این نتیجه رسیدن. این که هوای شهرش اینطوره، چطور میتونه مسائل دیگر رو برای من حل کنه؟ یه آقایی آمدن دیدنش گریه میکرد، زار زار. خیال کردن این روانیه. گفتن چرا؟ گفت میترسم مسیحی ها و یهودی ها در قیامت یخه من بگیرن، بگن اسلام تو باعث شد که من یهودی بشم. من چه کاری کردم که اسلام در نظر اونها جلوه پیدا کنه؟ خدا رحمت کنه امام راحل، روحش شاد. چند روز مانده در اروپا. این آقای لنسل رهبر شیعیان اتریش سالها رو اسلام مطالعه میکرد اما تصمیم نمیتونست بگیره برای مسلمان. امام را آمد دید، مسلمان شد. مسلمانی که آی کیاوش درباره همین آقای لنسل میگه، آیت الله جواد عاملی یک حرف با معنویت بیشتر. ایشون 25 دقیقه گریه بدون انقطاع داشت. یعنی چی؟ این گریه بدون انقطاع یعنی که این چاه آبرفتنی، چاه آهکیه، کشش میاد. وقتی که گریه از اعماق وجود انسان میاد مثل چاه آهکیه. وقتی گریه از سطوح بالایی میاد مثل چاه آبرفتیه. یه مقدار که میکشی خوش میشه، با داره صبرش میدی داره آب جمع بشه، یه ربع ساعت دیگه میتونی بکشی. بعد هم گریه های ممتد ریشه در اونها دارن. این که روز جمعه که میاد، نه جمعه ولادت ایشان است، آمد برای ما به قول آیت الله جوادی مفاتیح الحیات را آورد. مفاتیح الحیات رو درست کنیم تا مفاتیح الجنانمون درست بشه. ما اگر این دنیا رو درست نکنیم آخرت حرفه. من کان فی هذه اعمی فهو فی الاخرة اعمی. حافظ خیلی زیبا بیان میکنه، ز سیب‌های بهشتی چه طرف برگیرد، هر آن که سیب زنخدان شاهدی نگزد. بده ساقی می باقی که در جنت نخواهی یافت، کنار آب رکن آباد و گلگشت مصلا را. اول دنیا را بهشت کنی که بهشت آخرت فرزند بهشت دنیاست. خیلی خوب.